السلام علیکم یا علی مدد برارا و بزرگا. خوب هستین؟ جانشون جوره یعنی جایشون خالی. امروزم کوتلم دی اتوار است. امروز 7 تاریخه 7 ستامبر 2025. ماشاءالله رش است. پبلیک زیادم ده. اینش پیش بله کوتل موری. السلام علیکم یا علی مدد. یه نه ماشاءالله ریزه کوپی مارم آورده. ماشاءالله اون یک دنه نونوم هم ده بال رفت. اینا کم ترین کنی نه؟ نه خوبه ماشاءالله. سیاسی ترین چی نخوبه کم نه؟ امروز دوستایشم کمپیتیشن اشتم اوگه. والا درم شروع درم ماینا دوشی. کی هسته؟ عبدالحمید قدس الله. ای بله چی اشتن؟ بريتا باي كوتلتا شابي كوتل. نه بله چیز اشتن بله گوسپند بله چیز 15,000 اركو دوش باید 30,000 روپیه. خو 30,000 روپیه جرمانه یا نان میدین. ماشاءالله یه نه منه یک کمپیتیشن شما هم هستین خیالیم. نه ما از پیش بودم یالی نیم. خو شما تماشایی هستین. مو یال فیلال تماشایی. خو مهربانی شما خوب هستین جانشون جوره بخیرین. شما رین یا بال رین؟ نه مو بال موری. خو بال موری ما گفتم امیتا یک دنه ویدیو جور کنم ویدیوی رفیقا را. خو بسیار خوب. امینار منه یوتیوب بندازم خوبه یک یادگاری ممنه نه؟ نه خوب منه. آجور باشه. دیگه خوب هستین جانشون جوره بخیرین. ماشاءالله پبلیک درو زیادم داره. این روز اتوار است. ساتی منده شده؟ نه بیا دیگه یار چه روک شده. یه نه شیر بابا هم آمد. السلام علیکم. و علیکم سلام. چطوری شیر بابا؟ جان تو جوره بخیر. تیک تاک بخیر. توکل. یه نه دیگه رفیقا داره و مایه دیگه. یه نه چقدر تماشایی ده انتظار از او اردو استه اینجی. او اردو که مقابله اشتن کمپیتیشن اشتن. یه نه داره و داد میده اوناره. یعنی تماشایی تمام ده انتظاری از او اردو پلیر است که اونا مقابله اشتن کمپیتیشن اشتن. اون یکشی مگا رسیده اون اونجیه مگه جنڈی ده گیرشیه جنڈی پاکستان. این صوبیگاه است بله شهر کویتا گرمی هم ده تازه. یه نه کوتل ماشاءالله امروز اتوار خوب رش است. بقد لیاقت بازار وری رشه. این بلی کوتلم زیاد نفره است ماشاءالله. بچی عارف زوی است ما آخر من دیتو زوی. الحمدلله بینی زدم. ریزه یک شی خو اینجی رسیده دیگه شیه یارو نسولا نسولا پس کوچی من دوله سرخ سوچ رک پشتم. خو یه نمی گلابی کی پوشیده؟ نونم گلابی و پس مانده یارو. او بچه خود را ختم کردی این نجیز انرژی مانده. یه نه ایشی پس مانده ای. گلابی شرط کی پوشیده؟ یه نه پس مانده.
ین موگا تماشایی شور کنداد بیدین اورا ین ایش ماد ین جنڈی لے راو مونا درو جنڈی پاکستان درو شور دا رہیا ये ना रसीदी ना ये ना सरदार बखैर बुردین دیگه دفعه از مو است تو مقابله یا ठीक है دیگه دفعه از مو سردار مقابله است حالا دیگه تبالی کوتل نرسیده شده میتنه او دبل که دبایا دبلم کنه ایره گیر نمیتنه موگه آن استاده شمو بیچاره یگو جای دلشی زوف نکنه انم جاگه دلشی زوف کده تا نپره اصل تنمزین چی معلوم بشه دیگه نه آن کجا شد گم شد یار اون دا پس از او سنگ پوت شده یه نه اینجی رسیده بیا بیا الا بیا کم منده گیر کنیه بیا بیا الا کم منده گیر کنی بیا یار تو اونجی اکسرسایز شروع کده कमर का मसला है वरना कमर दर्द कर यार ठीक है शाबाश परवानिया नसरुल्लाह नसरुल्लाह بیا بیا الا शाबाश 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 नसरुल्लाह را امور سر سینو بلا بگر پروا نداره دغم شنه الا الا کم منده اون رسیده تبالی ده چوٹیه آن بله شخی کوتل نرسیده نه الا دبل کو یعنی د دې سزیم جنډې پاکستان استا الا یار تو اینجا اکسرسایز مونی و نه او دیگه رسید ډوال شي بله کوتل رسید وی شي دیگه ډوال شي بله کوتل رسید یه نه اینجی نزدیکی کوتله یه نه ای دیگه رنر بایده دی دیگه رفیق شی بردون او بله کوتل رسیده بوری همی تا مایده پیش بوری موم یه نه بیم تازه بله کوتل در او میرسه یه هم چی قصد تماشایی است در استقبال ازی یه نور مبارکبادی میدم موگه سیکندم ده تو یه گروپ فوتو میگرن یه نه ماشالله ریزگگوم هم ده یه نه گروپ فوتو یزینه یه نه ماشالله ده گردنی وینر کی است هار انداخته یه نه هار انداخته ده گردنی وینر و ده گردنی رنر هم هار انداخته تو ده گردنی رنر هم هار انداخته صبر كن صبر فوتونا يا امين يترات خطبي جنډې پاکستان خرم سر شمال بګر خو وشتي لا به يا بيدال ازاي
بوره صبر کنید اون اینام میداد وینا را اینام داد یه نه وینا را اینام شداد یه نه وینا را بسیار مبارک باشد آقای نصرالله مبارک باشد İtirat ince bir. صبر از طرف از باکی است سردار عبید یک جوز بخوره از نصرالله از آلا یک جوز ماشاءالله یه نه یک منصدی دیگه مورا اینام داد صبر الکپتن Mehman Kosisi. یه نه یک هزار 2000 یه نه اون اینام داد بیشک اینه با کپتن 5000 را بنام 5000 را نره اینام داد تشکر خود دیگه دفعه از ما و کپتان علی محمد دیگه تو هر بخیره تیاری کنو دیگه یه نه پروانیا یه نه تماشایی ماشالله بهترین زوی اذیت نماید خدای تبس یه نه بزاق لالا السلام علیکم یا علی مدد عبدالرزاق لالا کنم سایه مویا کنم سایه مویا کنه گلی والا عبدالرزاق مو چای بندوبست کده و بینا را باین مو چای بندوبست کده یه نه چای بندوبست کده اینا بوری عبدالرزاق لالا ناشتا قدس مو کنی بوری دیگه یه نه بله کوتلم گرمی امات ماشالله ریزه بچام هم ده بسیار ده جوش و خروش است ریزه بچام فقیر حسین هم ده یه نه ماشالله دلم خراب مشود کی کی دلش خراب مشود ها او دل تو بالمایا چیز خورده سو بگا که دل تو بالمایا یه چیز نخورده آو بخور یار آو بخور یه چیز بخور خوردی خوش باش نه ماشاءالله بله شخی کوتل ریزه بچه ششتن سلام علیکم جور بخیر جان جور خوب هستین بوری دیگه موممی تا طرف ٹھکانه بوری یه نه ماشاءالله یک دنه ریزه گودیم هم ده یه نه ریزه گودی و علیکم السلام چی الاوال خوبین بخیرین ماشاءالله گودی را یه نه های ماشاءالله تو ریزه بچه ماشاءالله زیاد هم دن یه نه ماشاءالله پورا ٹیم هم ده ماشاءالله رئیه تمام